درود بر شما همراهان کاوشگر و مدیران پیشرو. امروز میخوام درباره نئو مارکتینگ یا بازاریابی عصبی باهاتون صحبت بکنیم و تحلیل بکنم که چرا 95% تصمیمات خرید ما توی ناخودآگاهمون داره شکل میگیره. بیایم بررسی بکنیم که چطور محرک‌های بصری و صوتی به صورت کاملا مستقیم میتونه مغز قدیمی رو هدف قرار بده. تفاوت بین اون چه که مشتری میگه و اون چه که واقعا در مغزش حس میکنه رو بیام با هم دیگه شرح بدیم و تکنیک‌های عملی برای تحریک سیستم پاداش مغز رو بهتون معرفی بکنم به عنوان اینکه مهندسی تصمیم چطور میتونه با استفاده از نئو مارکتینگ مقاومت مغز مشتری رو به اشتیاق برای خرید تبدیل بکنه. امروز میخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم. بیایید قبل از این با یه دونه سوال تکون دهنده شروع بکنیم. اینکه اصلا شما میدونستید که اگه از مشتریا بپرسید چرا مثلا فلان محصول رو خریدید، در 90% مواقع به شما عملا مشتری بهتون دروغ میگه. البته نه به این خاطر که فریبکارا، نه به هیچ شما، بلکه به این دلیل که اونا واقعا نمیدونن که چرا فلان خرید رو انجام دادن. خیلی از تحقیقات بازاریابی سنتی که بر پایه نظرسنجی و مصاحبه هست با شکست مواجه میشن، چون ما از بخش منطقی مغز میایم سوال میپرسیم، در حالی که تصمیم خرید توی بخش ناخودآگاه گرفته شده. ما با احساساتمون میخریم و بعد با منطقمون اون رو چیکار میکنیمش؟ توجیهش میکنیم. امروز میخوام پرده از رازی رو بردارم که برندهای غول دنیا مثل اپل، کوکاکولا و نایکی سالهاست ازش دارن استفاده میکنن. منظورم همون بازاریابی عصبی یا نئو مارکتینگ. ما میخوایم یاد بگیریم چطور به جای حرف زدن با لایه سطحی ذهن مشتری مستقیما با مرکز فرماندهی اون یعنی سیستم عصبیش بریم صحبت بکنیم. آماده باشید تا یاد بگیرید چطور دکمه‌های پنهان خرید رو توی مغز انسان‌ها پیدا بکنید. بریم و امروز هم همراه محمود بیز در یوتیوب باشید. میخوایم با هم دیگه آناتومی تصمیم، اینکه مغز خزنده در برابر مغز منطقی قرار داره، رو با هم دیگه بررسی بکنیم. برای درک نئو مارکتینگ ابتدا ما باید بدونیم که با چه کسی طرفیم. مغز انسان از 3 تا لایه اصلی تشکیل شده که توی بازاریابی لایه اول یا همون مغز خزنده پادشاه تصمیم گیریه. این بخش از مغز مسئول بقا، غرایز و واکنش‌های سریعه. مغز خزنده به شدت خودخواهه. اون فقط به فکر امنیت و سود فوری خودشه. اون به زبان کلمات پیچیده رو به هیچ عنوان نمیفهمه، اما به تضاد به شدت واکنش نشون میده. مثلا قبل و بعد از استفاده اون محصول به چه شکلیه، یا مثلا خیلی از چیزهای دیگه که ممکنه توی این حالت به وجود بیاد. این حالت یا این نوع از توی این مغز خزنده به تصاویر بصری و محرک‌های احساسی یقینا به صورت خیلی فوری جواب میده. بزرگترین اشتباه بازاریابا دقیقا همینه که سعی میکنن با آمار و ارقام و منطقهای پیچیده مغز منطقی یا همون نئوکورتکس رو بیان متقاعدش بکنن، در حالی که اگه شما نتونی ابتدا رضایت اون مغز خزنده رو جلب بکنی، مغز منطقی اصلا اجازه ورود پیام شما رو به سیستم به هیچ عنوان صادر نمیکنه. شما باید یاد بگیرید که پیام هاتون رو به زبون بقا، تمایز و سود شخصی ترجمه بکنید تا از سد دفاعی مغز عبور بکنید. یکی از قدرتمندترین ابزارها توی نئو مارکتینگ استفاده از هورمون دوپامینه. دوپامین هورمون پاداش و انتظاره. وقتی مشتری احساس بکنه که به دست آوردن محصول شما یه موفقیت یا مثلا یک لذت بزرگ برای اون به همراه داره، مغزش شروع میکنه به ترشح دوپامین و این یعنی ایجاد یک کشش غیر قابل مقاومت در برابر اون خرید. چطور ما این سیستم رو میتونیم فعالش بکنیم؟
اولین حالت اینه که شما پیش بینی لذت رو باید داشته باشید. به جای نشون دادن خود محصول، نتیجه نهایی و اون حس پیروزی بعد از استفاده از اون محصول شما باید نشون بدید. مغز با تصور اون حس پاداش رو میاد و پیش بینی میکنه. بحث دوم بحث کمیابی و فوریته. وقتی مغز حس میکنه ممکنه چیزی رو از دست بده، درد ناشی از دست دادن اون توی بخش عصبی به صورت کامل فعال میشه. حالا این درد محرک بسیار قوی‌تری نسبت به لذت به دست آوردنه. به همین دلیل هم هست که پیشنهادهای محدود همچین قدرت عجیبی رو توی بستن قراردادها ایجاد میکنه. مورد سوم بازی کردنه. با ایجاد مراحل کوچیک و پاداشهای پی در پی توی فرایند خرید کاری بکنید که مشتری از خود فرایند تعامل با شما بیاد لذت ببره. هر مرحله موفقیت آمیز یه دونه دوز کوچیک از اون دوپامین ترشح میکنه که مشتری رو برای مرحله بعد که همون خرید نهایی هست میاد و برای شما آمادش میکنه. در نئومارکتینگ قیمت فقط یک عدد نیست، یک درد عصبیه. تحقیقات نشون داده که وقتی ما قیمت بالایی رو میبینیم همون بخش از مغز تحریک میشه که زمان جراحت فیزیکی فعال میشه. وظیفه ما در فروش و بازاریابی کاهش همین درد هست. تکنیکایی مثل لنگر انداختن که من قبلتر به اون اشاره کردم یا ارائه مثلا گزینه‌های طعمه به همین منظور میاد و توی فروش ها استفاده میشه. وقتی شما ابتدا یک گزینه گرون قیمت رو نشون میدید، قیمت گزینه دوم توی مغز مشتری دیگه واقعا دردناک به نظر نمیرسه، چون مغز اون اومده این لنگر رو اول برای خودش شروع کرده به مقایسه کردن. یعنی لنگری که افتاده شروع شده به مقایسه قیمتی. همچنین باید به خستگی تصمیم گیری شما دقت بکنید و توجه داشته باشید. اگر گزینه‌های زیادی جلوی مشتری بگذارید، مغزش برای تحلیل اونها انرژی زیادی مصرف میکنه و در نهایت برای محافظت از خودش کلا میاد و از خرید منصرف میشه. ساده سازی فرایند خرید و محدود کردن انتخاب‌های استراتژیک یکی از بزرگترین هدایایی هست که میتونید به مغز خسته و پرمشغله اون مشتری امروزی هدیه بدید و این رو بهش بدید. دوستان عزیز من، نئومارکتینگ به معنی فریب دادن مشتری نیست، بلکه به معنی فهمیدن عمیق زبان انسانه. وقتی شما باید بدونید که مغز چطور تصمیم میگیره، میتونید تجربه ای رو طراحی بکنید که توی اون مشتری کمترین استرس و بیشترین لذت رو تجربه بکنه. برندینگ عصبی یعنی ساختن یه پیوندی که از کلمات فراتر میره و در سطح سلولی باقی میمونه. ازتون خواهش میکنم به عنوان یه تمرین عملی برای هفته آینده به صفحه اصلی وبسایت یا کاتالوگ فروش خودتون یه نگاه بندازید، اینکه اصلا مستقیما به مغز خزنده مشتری پیام میده یا نمیده. اینو بشینید بررسی بکنید. آیا تضاد واضحی بین دنیای بدون محصول شما و دنیای با محصول شما ایجاد کردید یا خیر؟ سعی بکنید یک تصویر یا یه جمله رو که مستقیما به نفع شخصی و بقای حرفی یا شخصی مشتری هست بیاد اشاره بکنید، اشاره داره یا نه، و در سطح پیام‌هاتون این رو قرار بدید. ممنونم که توی این سفر عمیق به لایه‌های مغز همراه من در محمود بیز و در یوتیوب بودید. تا ویدیوی بعدی هوشمندانه نفوذ بکنید و صادقانه بفروشید. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.